عقل معاش میگوید که شب هنگام خفتن است، اما عشق میگوید که بیدار باش، در راه خدا بیدار باش تا روح تو چون شعاعی از نور به شمس وجود حق اتصال یابد. عقل معاش میگوید که شب هنگام خفتن است، اما عقل معاد میگوید که همه چشمها در ظلمات محشر در آن هنگامه فزع اکبر از هول قیامت گریانند. دستش محکم گرفتم، بودم باید به من بگی راهکار این قضیه چیه، قضیه شهادت، اینو به من بگو، چرا من شهید نمیشم؟ یه نگاهی به من کرد، گفت راهکارش اشکه. در عصری این چنین، در روزگاری که بشر بنده اهواء خویش است و بت خویشتن را می پرستد، ظهور این جوانان چه معنایی دارد؟ اینان طلیعه دار عصر توبه بشریت و نمونه‌ای از انسان‌های آینده هستند و آینده انسان آینده الهی است. آنان ابراهیم بار هجرت کردند و اسماعیل گونه سر به قربانگاه سپردند تا انسان به خلیفة اللهی و امامت رسد. راه قدس مرد جنگ می‌خواهد و مرد جنگ نیز کربلایی است. نه آقا میتونی تو کار نیست، سنگر حفظ کن. و کربلایی مرد میدان عشق است و از سختی ها و مشقات و سرباختن ها و جان دادن ها نمی هراسد. اگه میخواید از این سیمهای خاردار عبور کنید، اول باید از سیم خاردار نفس خودتون عبور کرده باشید. اگر شهید نباشد چشمه های اشک می خشکد، قلب ها سنگ می شود و دیگر نمی شکند و سرنوشت انسان به شب تاریک شقاوت و زمستان سرد قساوت انتها می گیرد و امید صبح و انتظار بهار در سراب یأس گم می شود. اگر شهید نباشد یاد خورشید حق در غروب غرب فراموش می گردد و شیطان جاودانه کره زمین را تسخیر می کند. در وقت مرگ روی لبش خنده‌ای شکفت. در وقت مرگ روی لبش خنده‌ای شکفت، با خون خود نوشت آخر فتاد مرغ سعادت به دام ما. زد روزگار سکه عزت به نام ما. مادر چنان عقاب به بالین او رسید، فرزند را به سینه پرمهر خود فشرد. دستی میان اشک به موی پسر کشید، بر روی خون گرفته او بوسه‌ای نهاد. در موج اشک گفت رویت سپید باد، شهادت مبارکت، از ما ببر به سوی شهیدان پیام ما. از ما ببر به سوی شهیدان پیام ما، با کشتگان بگو با ننگ ظلم زیستن ما حرام ما. فرزند پاکزاد مغرور و سربلند، فرزند پاکزاد مغرور و سربلند، لبخند زد به مادر و در آخرین وداع با دیدگان سرخ شهادت نگاه کرد. گفتا که ای عزیزترین تکیهگاه من، مادر گفتا که ای عزیزترین تکیهگاه من، بشنو پیام ما.
ما کشتگان راه خداییم غم مدار. ما کشتگان راه خداییم غم مدار. پاینده ایم و این بود آخر کلام ما. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق. ثبت است بر جریده عالم دوام ما. اللهم صل علی علی امیر المؤمنین و وصی رسول رب العالمین. سلام عرض میکنم خدمت همه مخاطبین محترم و دوست داشتنی شبکه افق. خیلی ممنونم که دارید ما رو تماشا میکنید. اینجا گلزار شهداست، قطعه 26. در کنار مدفن شهدا میخوایم شبهای پرستاره رو برگزار بکنیم. یه توضیح کوچولو بدم راجع به شبهای پرستاره، خیلی وقت نداریم اطاله کلام نکنم. شبهای پرستاره برنامه بر مبنای روایتگری حاج حسین یکتا که بناست اینجا از شهدا برای ما بگن، از چجوری شهید شدنشون، از چجوری رسیدنشون به شهادت برامون بگن. برای ما جوونا، حالا بزرگترای منم اینجا تشریف دارن، سایه‌شون رو سر ما انشالله همیشه باشه. اما ماهایی که نبودیم خیلی اتفاق خوبیه که از زبون کسی بشنویم که اونجا بوده، دیده و بلد این حس و حال رو به ما منتقل بکنه. نکته جالبش همینه که این حس و حاله باید یه جوری به من جوون منتقل بشه که حاج حسین آقا الحمدلله بلدن این کارو بکنن. خیلی وقتتون رو نمیگیرم، میریم بشنویم روایتگری حاج حسین آقا رو. قبل از اون هدیه بفرمایید به پیشگاه امام زمان صلواتی بر محمد و آل محمد. به قبرای دوروبرت نگاه کن، اکثرشون مثل خودت جوونن. ما زنده موندیم که یه روز بمیریم، اینا شهیدان که زنده میمونن. رو پرچم سرخ نوشته حسین، رو پرچم سبز نوشته زهرا. اینجا یه قبرستون معمولی نیست، به این مکان میگن بهشت زهرا. فکر میکنی پا رو زمین میذاری؟ رو قبرها رو بخون دونه بدونه. قبول داری که شهدا ستارن؟ پس اینجا که راه میری آسمونه. این یه شهید جنگ تحمیلیه، این از فاطمیونه، این جدیده. این از شهیدای تفحص شده است. بمیرم مادر این چی کشیده؟ یه عطر خاصی تو فضا پیچیده، فکر میکنم عطر گلاب باشه. این یه قبر قدیمیه، قدیمی باید شهید انقلاب باشه. به اسم و رسمت هیچ کاری نداره، عشق دیگه، مرامش اینجوریه. از رو همین قبر شهید گمنام میخوام دلا رو ببرم سوریه. یه روزی نانجیبا تو کربلا زینب و بچه ها رو دوره کردن، مدافع حرم شدن یه عده تا اون روزا دوباره بر نگردن. واسه حسین هر کسی روزه خون به لطف اهل بیت محترم شد. برد با اون بود که براش گریه کرد، گریه کنش مدافع حرم شد. به چشمک ستاره ها نگاه کن، چشم شهیدا نگران مونه. تو رو خدا برادرم، خواهرم، وصیت هاشون رو زمین نمونه. ستاره ها راه نشون میدن، راه شهیدا بیراه نداره. بیا دعای فرج رو بخونیم با هم تو این شبهای پرستاره. عظم البلا و برها الخفا
کش خلق تو انقطع رجا وزاقت الارض و ملت السما و انت المستعان الیک. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله الذی هدانا لهذا و ما كنا لنهتدی لولا ان هدانا الله افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد. خب انشالله عزاداریا قبول باشه و خدا رو شاکریم که در این ایام هفته دفاع مقدس به ما توفیق داد که چند شبی رو که امشب هم شب آخر رو و شبیه که شما هم دعوت شدید به این مهمانی خوب و قشنگ زیبا به میزبانی شهدا و توفیق بود این چند شبه در این بهشت خوب خدا، بهشت زهرا، دور هم جمع بشیم و به کارت دعوتی که شهدا دادند در این مهمانی باشیم و در این شام جمعه و در آخرین برنامه شبهای پرستاره در محضر شهدا هستیم و شکر میکنیم این نعمت رو که شکر نعمتت افزون کند. اجازه دادن، اذن دادن، دعوت کردن، به زبون ما ساری و جاری کردن، به قدمای شما برکت دادن، به وقتمون برکت دادن و این لحظات و اوقاتی رو در محضر شهیدا و در کنار مدفن و مزار و تربت پاک شهیدا حضور پیدا کردیم. خدا رحمت کنه. امام گفت ای تربت و مزار پاک شهیدان دارالشفای عاشقان و عارفان و دلسوخته هاست و تا قیامت محل توجه احرار عالمه. امام نگفت درمونگاست، گفت دارالشفاست. امشب مریض جواب کرده روح و دل و عشق و روان رو اینجا شفا میدن، اثر میدن، تأثیر میگذارن و واقعا ما باید بدونیم کجا اومدیم. یه روزی در 31 شهریور 1359 که این ایام هفته دفاع مقدس است و به یاد اون ایام ذکر میشه، نام میشه، یاد میشه از شهدا و جلسات مختلف، برنامه‌های مختلف گرفته میشه. دشمن مسیح به کمک همه دنیا، بچه جبهه‌های جمعمون و جلسمون و همه اونایی که امشب میشنون این حرفا و این خاطرات رو میدونن یه عراق و یه صدام و یک حزب بعث به معنای یک بلد و یک کشور نبود. 18 کشور ما اسیر آزاد کردیم آخر جنگیه و واقعا استکبار جهانی 2 ملت شیعه ایران و عراق رو به اجبار در این جنگ تحمیلی روبرو هم گذاشته بود که دیدید وقتی صدام و صدامیا رفتند و بساطشون جمع شد چجوری این 2 ملت شیعه این اربعینیه در کنار هم وایستادن. این نقشه دشمن بود و همه دنیا اومد پشت صدام، همه دنیا اومد پشت این کاری رو که حزب بعث و به دستور آمریکا و اسرائیل و انگلیس طراحی کرده بودن و آتشبازی سنگین رو انداختن. امشب و اینجا وقت پرداختن به جنگ و جبهه و اون فضا رو میذاریم. ان شاءالله شب‌های بله برون شلمچه که از شلمچه بگیم و فکه بگیم و طلایه بگیم و فاق بگیم و کربلای 4 بگیم و 5 بگیم و بازی دراز بگیم و تته بگیم و از حاج احمد متوسلیان و مریوان بگیم. اینا باشه انشالله به اردوهای راهیان نور که واقعا توصیه اینه که رفقا بیاید راهیان نور، دست زن و بچه رو بگیرید بیاید راهیان نور. یه روزی یه عده برای ما کشته شدن، برای امنیت امروز ما کشته شدن، مرام بذاریم به مقتلشون، به مشهدشون، به اون نقطه‌ای که خیلی الان اونجا مدفنشونه سر بزنیم و زیارت بریم. ولی یه جنگ سنگینی شروع شد و اون روز تهران بمبارون شد، فرودگاه مهرآباد بمبارون شد و یه دود غلیظی گوشه تهران بلند شد. اون روز در خاطرات حاج احمد داره، میگه در اتاق باز کردم به حضرت امام گفتم آقا جون تهران بمبارون شد، فرودگاه بمبارون شد. گفت دمدم نماز بود، سر سجاده بود، مشغول عبادت بود. گفت هر کی انقلاب میکنه این چیزا هم داره. الله اکبر
شروع کرد به نماز. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. قربون توحید حضرت امام بریم، قربون خداپرستی حضرت امام بریم که گفت همه اینا که میگن درود بر خمینی، تو مدرسه رفاه گفت همه بگن مگ بر خمینی، تو خمینی هیچ اثری نداره. سیم که بس بشه، مسیر که خدایی بشه، قیام که للهی بشه، هیچ تأثیر رو آدم نمیذاره. من کان لله، خدا با همه خداییش کان الله له. تهران بمبارون شد، جنگ شروع شد. امام گفت جوونا، یه دزدی اومده یه سنگ انداخته، پاشید برید. این جوونایی که امروز اینجا میبینی خوشگل و قشنگ خوابیدن، یه رو دید پا شدن رفتن وایستادن جلوی دشمن تو اون دعوا و درگیری و تیراندازی و آتیش و او پاتک ها و او شیمیایی ها و اونایی که به اسارت رفتن، اون زجرها و اون زحمت ها، و یه رو دید تیر خوردند و افتادن به ظاهر امر دنیایی، شهید شدن تا تو امروز راست تو شهر تهران راه بری، سینه سپر کنی و دشمنا جرأت نکنن نزدیک اینجا بیان. خب گذشت. این دعوا و درگیری جبهه حق و باطل ادامه داره، این جنگ فقر و غنا ادامه داره، این نبرد آخرالزمانی انشالله تا پرچمداری حضرت حجت ادامه داره. جنگ ادامه پیدا کرد، شبیخون شد، تهاجم شد، قتل عام شد، ناتوی فرهنگی شد، شهرمون یه بار دیگه بمبارون شد که آقا میگه هوا آلوده شد. حضرت آقا میگه فرهنگ مثل هواست. هوام که مرز نمیشناسه، خونه من و تو نمیشناسه، خونه این و اون نمیشناسه، این طایفه و طایفه نمیشناسه. فرهنگ مثل هواست. یه شیمیایی زدن، حال و هوای فرهنگی جمعمون، حال و هوای فرهنگی شهرمون، اوضاع احوال دلمون به هم ریخت. دوباره این شهیدا پا شدن اومدن، دوباره شهیدا پا شدن اومدن دلبری کنن، دوباره شهیدا پا شدن اومدن مراقبت بر دلای ما کنن که خدا رحمت کنه شهید جهان آرا رو. گفت شهر سقوط کنه مهم نیست، مواظب باشید دلاتون سقوط نکنه و خدا رحمت کنه. شهید بابایی رو فرمانده پایگاه هوایی بود. گفتن تیمسار چیکار میکنی؟ گفت دارم نگهبانی میدم. گفت کجا نگهبانی میدی؟ تو فرمانده پایگاهی؟ گفت دم در خونه دلم دارم نگهبانی میدم، شیطون نیاد بره تو. امروز شهیدا شدن نگهبان در خونه دلامون. تا دلها یه ذره خراب میشه، تا حواسا یه ذره پرت میشه، به یه بهانه‌ای ما رو میارن به زهرا، به یه بهانه‌ای ما رو میبرن راهیان نور، یه وصیت‌نامه‌ای نشونمون میدن، یه مامان بابا شهیدی جلومون جلوه‌گری میکنه، کنار شهید گمنامی تو دانشگاه رد میشی براش خواهری میکنی، تو اون کهف الشهدا برای شهید گمنام برادری میکنی. اون وقت میگن دیدیم، چون اینا میبینن، اینا میشنون، یسمعون، و جواب سلام تو میدن. رفیق امشب شب آخره، گفت شب مزده، شب قیمتیه، شب خاصه. با اون لحظه‌ای که حواس جمع بود امشب لبیک گفتن، امشب تو رو دعوت کردن، کشوندن آوردن وسط این بهشت خوب خدا نشوندن تا یه چیزی یواشکی به کامت بچکنن. امشب لبیک اون شهیدی است که یه روزی عکسشو دیدی و دلت براش تنگ شد، جیگرت برا مامانش سوخت. امشب که وسط این قطعات داشتی قدم میذاری تا بیایی اینجا، که من بارها به رفقا میگم به عکس خوشگل این بچه ها نگاه کنید، به چشاشون نگاه کنید، چشاشون داره با تو حرف میزنه، میبیننت. امشب به ما اجازه دادن، لبیک گفتن، ما رو دعوت کردن که مجلس شهید نه رزق نه قسمت، فقط دعوت، و اجازه دادن و اذن دخول دادن. ما رو در این مهمانی بزم آسمانی آخر شبی دعوت کردن. ممنونشونیم، متشکرشونیم و همش مواظب مان که تاتی ما رو به خیمه ارباب برسونن. ما تو جبهه، ما تو شلمچه، رفقای بله برونی میدونن رسممون این بود که اول جغرافیا میگفتیم. ما امشب همه صحبتمون با حال و هوای جغرافیا تو این دقایقی که
در محضر شما هستیم و همه اونایی که به اعتقاد من امشب اونایی که بیننده این برنامه هستن و این لحظه بیننده این برنامه هستن، شهیدا مهمون خونهشون هستن، چون شهیدا یادشون کردن اونا دستشون به تلویزیون رفت و این لحظه دارن در قاب تلویزیون میشنون صدا و ندای شهیدا رو. میخوایم جغرافیا بگیم. اگه به من بگی حاج حسین جغرافیای اینجا قطعه به قطعه، منطقه به منطقه چه خبره؟ میگم اینجا عین کربلاست. تو شلمچه به همدیگه میگفتیم کربلا این شلمچه فضای رقیق شده زیر قبه امام حسینه. اینجا من به شما بگم عین کربلاست. تو کربلا میری همه شهدا پایین پای ارباب دفن شدن، اینجا همه شهیدا پایین پای امام دفن شدن. پشت سر تو اون گلدسته و اون گنبد خوشگل و قشنگ آقا روح اللهی که هر چی داریم از اونه. عصر امامه، پرچم امام بالاست، امامی که همه وجودشو برای ما گذاشت، که وقتی 15 خرداد 1342 50 و خورده سال قبل، چند سالته؟ چقدر از عمرت گذشته؟ حرف از 50 و خورده سال قبل میزنم. از قم به سمت تهران میوردنش که ببرنش برای تبعید. بعد از اون قصه 42 خرداد فیضیه گفت یه لحظه بین جاده قم و تهران ماشین متوقف شد، حس کردم میخوان اینجا منو بکشند و سر به نیست کنن. اونی که جونشو دست گرفت تا امروز تو خوشگل و قشنگ بشینی اینجا نفس بکشی، اونی که همه وجودشو برای ما گذاشت تا امروز پرچم انقلاب، همونی که به ما خبر اومدنش رو داده بودن، قال الباقر قال الصادق، که یه روزی از قم مردی قیام میکنه که پاره‌های پولاد دورش جمع میشن و این قیام مقدمه قیام آخرالزمانه. آقا روح الله رو میگم. اینجا امشب ما در پایین پای امامیم. السلام علیک یا روح الله ایها العبد الصالح المطیع لله و لرسوله و علی الارواح التي حلت بفنائک. این ارواحی که همه به پای امام اومدن، اون امامی که همیشه حواسش به دل ما بود، اون امامی که با صداش، اون امامی که با نداش، اون امامی که با کلامش میخواست ما رو با خدا رفیق کنه و ما رو تو دنیا عزیز کنه. راجع به اون امام میگم. 70 سال 80 سال من اصلا باز راه نیفتادیم، هجرت باز تا حالا نکردیم. ما همین در زمین متوقف شدیم و تا آخرم همینطور است و باید راه بیفتیم، چاره نیست. شما جوان ها بهتر میتوانید این راه را پیدا کنید. از ما گذشته، ما قدرت هامون رفته است یه زار. شما جوان ها بهتر میتوانید تحصیل نفس کنید. شما به ملکوت نزدیکتر هستید از پیرمردان. در شما اون ریشه های فساد کمتر است، رشدش کمتر شده است، اونطور رشد نکرده. هر روز بمانه رشدش زیادتر میشه. هر روز تأثیر بندازی، تعویق بندازی، مشکل‌تر میشه. یه پیر بخواد اصلاح بشه بسیار مشکل است. جوان زودتر اصلاح میشه. هزاران جوان اصلاح میشن و یک پیر نمیشن. نگذارید برای ایام پیری. حالا که جوان هستی، حالا سیر خودتون را بکنید، شروع کنید. حالا از مرقد امام که میاییم بیرون، به اولین شهیدایی که برمیخوریم که پشت سرتون قرار داره، شهدای برای بچه های نیرو هوایی ارتشن. شهید ستاری، اون فرمانده عالی رتبه جنگ، اون اقیانوس آرام، کنارش
شهید اردستانیه که خدا رحمتش کنه. به خواهرش میگه خواهر بهت میگم تا شهادت من به کسی نگو. وقتی هواپیمام تو آسمون یه لحظه دیدم اصابت کرد بهش گلوله و یه لحظه احساس کردم هیدرولیک هواپیما در اختیار من نیست و سقوط قطعیه و منقطع شدم و متوسل شدم. خواهر جلوی کابین حضرت زهرا رو دیدم، گفت هواپیما در کنترل عملیاتی شماست. که امشب شهید اردستانی اومده اینجا و ما رو دعوت کرده و اجازه ذکر و نام و یادش رو به ما داده تا کنترل عملیاتی دل ما رو بده دست از زهرا. یه جایی کنترل عملیاتی دل در میره در دست آدم. کنار شهید اردستانی شهید واعظیه، اون امیر عزیز ارتش که خدا رحمتش کنه، اون ایام به قریبی قربت راهیان نور خیلی کمک کرد پرچم شهیدا بره بالا. یه روزی به من زنگ زد گفت حاج حسین فردا داریم میریم بندرعباس با خبرنگارا و بچهای صدا سیما، میای تو هم بریم؟ گفت یک لحظه رفتم خار از پاکشم، 100 سال راه هم دور شد. به رفقا شبا اینجا میگیم ما بچه جبهه یا رومون نمیشه پرده رو کنار بزنیم، کجا چه کردیم کتک خوردیم جا موندیم. که امروز شاگرد تنبل مشروط شده جنگ و جهاد شهادت آوردن برا تو بگن که چی شد که جا نمونی. گفتم امیر یه قصه نمیام. صبح هواپیمای 330 با بر بچه های خبرنگار و صدا سیما پرواز کرد، بلند شد از زمین، نقص فنی پیدا کرد، دور زد، نتونست بشینه، کنار فرودگاه خورد زمین، همه شهید شدن. کنار شهید واعظی شهید فردانه است، اونی که سر وقت هر کجا بود از اون میگفت و تو راهیان نور واقعا وایساد کار کرد. بعدش هم رفت مدافع حرم شد و مفقود شد. اگه تو همون قطعه با هم دیگه بچرخیم کنار این شهدای خوب و عزیز و برا بچه های ارتش شهید صیاد شیرازی رو میبینیم. صیاد شیرازی که اون لحظه که خورد من رسیدم بالا سرش، اون لحظه که خورد من رسیدم بالا سرش. که بعد میگن آقا چرا صیاد شیرازی صیاد دلها شده؟ آقا چرا در قحطی شهادت کنار تالار فرمانیه تهران صیاد میبرن؟ بگم برای اینکه اون موقع بچه دبیرستانی بود، زمان شاه. من یه موقع به دخترها میگم به پسرها میگم باور کنید شب اول قبل برای من و تو حضرت زهرا و حضرت علی نمیارن، یه شهید گمنام میارن، یه شهید مفقود میارن، یه صیاد شیرازی میارن، روی بچه پر رو کم میکنن. آقای صیاد شیرازی بچه دبیرستانی زمان شاه، چرا کوچه رو دور میزنی تا بریم خونه؟ مدرسه تعطیل میشه. میگه ببین مدرسه ما با مدرسه دخترها با همدیگه تعطیل میشه، اگه ای کوچه برم نگام به اینا میفته، نگام به نامحرم میفته. نمیخوام تا میریم خونه نگام به نامحرم بیفته. چش سر و بست، چش دلواز شد. وقتی تیر خورد شهید شد، آقا ما بالا جنازش دو زانو نشست، او پرچم خوشگله رو تابوت و بوس کرد. اون وقت صبح اول روز بعد دفنش اول سحریه آقا سر قبرشه. میگه دلم برای صیاد تنگ شده. دل کی برای تو تنگ میشه؟ دل امام زمان برای تو تنگ میشه؟ دل شهدا برای من و تو تنگ میشه؟ آقا به علی ابن مهزیار اهوازی چی گفت امام است؟ گفت میشه یه شب دیگه پیش من بمونی؟ اصلا فهمیده امشب شهیدا دلشون برای تو تنگ شده؟ گفتن میشه شام جمعه تو بیای خونه ما؟ عاشق معشوقو دعوت میکنه یا معشوق عاشقو؟ آقا یکتا ما عاشق شهیدا، ببخشید شهیدا تو کل تهران گشتن معشوقاشون رو دعوت کردن. عاشق به معشوقش میگه امشب میای خونه ما؟ امشب میای مهمونی خصوصی آخر شبیه؟ صیاد اگه صیاد شد مواظب چشاش بود.
برونسی اگه برونسی شد، وقتی زمان شاه سرباز شد تو اون خونه نظامی به عنوان سرباز مأمور شد، وارد شد، دید سر و روی اون خانم بازه، فرار کرد. اون خانم افسر بهش گفت کجا میری؟ میگیرنت، اضافه خدمت میزنن. گفت من اینجا وای نمیستم، هر چی میخواد بشه بشه. بهت بگم چی شد وقتی فرار کرد؟ چش و گوشش باز شد. وقت شب عملیات همه گردان قلف کرده، هنگ کرده، کپ کرده، به زمین چسبیده. پا میشه به معاونش میگه 10 تا به راست 20 تا به چپ پشت میدومین. میگه من که رفتم و دیدم عجب معبریه. صبح یخشو گرفتم. عبدالحسین چی بود؟ گفت تا شهادت به کسی نگو. حضرت زهرا در گوشم گفت 10 تا به راست 20 تا به چپ. بعدش میگه بهتون بگم شهید میشم، مفقود میشم، ایام شهادت حضرت زهرا میرم، یه جایی که نیزاره میرم. 30 سال بعد روز شهادت حضرت زهرا تو مشهد تشییع شد. یه چیزی بگم، حضرت زهرایانی یا گوشنی؟ شهید دهخان مدافع حرم میره تو مغازه تو سوریه جنس بخره، میدو میاد بیرون، میگه ندارن. میگه چطور ندارن؟ میگه نیست، نداشت این جنس. میگه میبینیم تو قفسه، میگه نداشت. میگه یه نگاه کردیم دیدیم فروشنده خانم سرش بازه، خواسته چشش نیفته بهش، اومده بیرون، میگه نداره. بعد میره شهید میشه. فکر کردی همینجوری میدم؟ همینجوری میدم؟ آیت الله حقشناس، اون عالم و عارف شهر، میگه برید بگردید تو تهرون یه بچه تهرونی پیدا کنید، یه بچه تهرونی پیدا کنید مثل شهید نیری. یه بچه تهرونی پیدا کنید مثل شهید نیری که میگن وقتی نماز میخون شونه هاش تکون میخورد. گفتن برو ته مسجد وایسا نخوری به بغلیا. اون وقتی شهید شد، آیت الله حقشناس میگه خوابشو دیدم. گفت حاج آقا هرچی از قصه های بعد مرگ و سختیاش و حرف و حدیثاش گفتی همش بود و درست بود، ولی به من رسید گفتن رد شو برو. میدونی برای چی؟ برای اینکه با دوستاش رفته و بیرون تهرون تفریح. میگه از لای نیزارا که رد شدیم رسیدم پای برکه‌ای که آب بود، دیدم یه چند تا خانم سر و روباز دارن شنا میکنن. تا نگام افتاد رومو برگردوندم، دویدم، در رفتم. الهی حربت الیک و وقفت بین یدیک عبدا مسکین. میگه دیدم و میشنیدم که تمام دار و درخت میگفت سبوح قدوس رب الملائکه و الروح. امشب تو هم فرار کردی؟ از تهرون در رفتی؟ فرار کردی؟ اومدی به ایزرا؟ گفت آقا یک ساعت دست دلم فرار کردم، از دست خودم فرار کردم، از دست خیابونا فرار کردم. امشب دختر پسر فراریا اومدم به ایزرا. همینجوری که نمیدن داداش، همینجوری که نمیدن. اون وقت تو همون قطعه که ببینی کنار شهید صیاد شهید آوینیه، اون سید شهیدان اهل قلم که باز دیدم حضرت آقا دوزانو شد نشست و این پرچم خوشگل قشنگ روی تابوت شهید آوینی رو بوسید. او سید شهیدان اهل قلم، برو زندگیشو مطالعه کن ببین چه قصه هایی داشته تا این سیمه باز شده و این سیمه وصل شده که خیلی از بزرگان و علما میگن ما جرأت نمی کنیم حرفای آوینی رو به این نگاه محکمی که داره میگه ما بگیم. و این حرفایی که آوینی میزنه و اون روایت فتحی که آوینی داشت و اون صحبتهای خوشگلی که با دل ما بازی میکرد و ما رو به خبرایی خبر میداد. بگذار اغیار هرگز در نیابند که این قلب‌های ما از چه اشتیاق و شور و نشاطی مالامال است و روح ما در چه ملکوتی شادمانه سر می‌خورد و سر ما در هوای کدامین یار خود را از پا نمی‌شناسد. بگذار اغیار هرگز در نیابند، چه روزگار شگفتی. تاریخ آینده کره ارض بارور حوادثی بس شگفت است.
حوادثی که مجد و عظمت جهانگیر اسلام را در پی خواهد داشت و این همه را تنها کسی در می‌یابد که منتظر است و بوی یار را از فاصله‌ای نچندان دور می‌شنود و هر لحظه انتظار می‌کشد تا صدای انالمهدی از جانب قبله بلند شود و او را به سوی خیش فراخواند. راهیان کربلا را بنگر که چگونه به مقتضای انتظار عمل کرده اند و به جبهه ها شتافته اند. آری این مقتضای انتظار است. ای وای، از اون قطعه که بچه ها عبور کنیم میاییم به بچه های کربلای 5 برسیم، کربلای 4 بگم و الفجر مقدماتی بگم. صداوفد کاظمی برا من میگفت حاج حسین از جبهه اومدیم، ارسنجانی تیر خورده بود، دستش بدنش زخمی بود، 1 و 2 شب بود، هوا سرد بود، برف می اومد، از هم جدا شدیم، او رفت خونهشون، من رفتم خونمون. فردا قبل ظهریه، دم ظهریه گفتم برم حالشو بپرسم ببینم حالش چطوره. تا رفتم خونهشون مامان ارسنجانی گفت صداوفت تو یه چیزی به این بگو. گفتم چی بگم؟ گفت دیشب ساعت 2 شب رسیده، تا اومده زنگ در خونه بزنه دیده من خوابم، بابا خوابه، حاجی خوابه. گفته بذار اینا رو بیدار نکنیم. حاجی که صبح ساعت 5 داشت میرفت مسجد نماز بخونه، در رو که وا میکنه میبینه این پشت در با بدن مجروح رو برفا خوابش برده. تو یه چیزی به این بگو. ارسنجانی و داداشای شهیدش بچه ها به جایی نرسیدن مگه احترام بابا مامان داشتن؟ شهید بزوایی میگه من هر چی دارم از دستبوسی مامانم دارم. اون شهید روحانی سید مامانش میگه چرا میافتی رو پای من؟ زشته، تو بچه از زهرایی. میگه مامان گفتن بهی زیر پای ماماناست. رفقا هر کی به هر جایی رسید احترام بابا مامان، احترام پدر مادر. اون وقت شهید عزیزی داره عقب میره از در خونه بیرون. مامانش میگه چرا اینجوری میکنی؟ میگه که احترام پدر مادر واجبه. مامانش میگه تا آخر عمر، تا شهادت، مگر این نبود که در خونه بره بیرون و عقب بره. وقت میدونی چی میشه؟ ظهر عاشوراییه تو کوی ذوالفقاریه، اول جنگیه، با اون تیم سید مجتبی هاشمی و برای بچه هایی که در کنارشون اون حر انقلاب شاهرخ زرقام شهید میشه. اون وقت این آقای قاسمی به من میگفت حاج حسین جنازه رو گذاشتیم رو زمین تو خط مقدم نماز بخونیم. اون موقع این خطا و جبهه اول جنگیه مثل بعدش نبود سفت و چفت و محکم بشه. دیدن یه تعداد از عراقی ها ما رو بعد از ظهریه اومدن اسیر شدن، گفتن به ما گفته بودن شما نماز نمیخونید. عقب در خونه میری بیرون، به احترام مامان اینجوری میری بیرون، ظهر عاشورا شهیدت میکنه. از جبهه اون بر آدمه رو میاره این بر عاقبت به خیر میکنه. خودت هم شهید میشی. قریب 40 سال بعد در شبهای پرستاره تو ابر کامپیوتر خدا هیچی گم نمیشه. خاطرت برای دختر پسرایی که سالها سال بعد به دنیا میان گفته میشه. اون وقتی آش همین شهید رو هم میزنیم، زندگی این شهید رو هم میزنیم، میبینیم باباش تو همون کیسه میکشید، دلاک بود، لیف میزد، میگفت 2 تا لیف میزنم، 2 تا کیسه میزنم، پول یکی میگیرم. میخوام رزق حلال باشه، میخوام نونه حلال باشه. به نونه حلال بچه بزرگ کردن. اون وقت شهید افراسیابی 5 تا، اون یکی شهید برو قطعات پدران شهید و مامان شهیدا، اون یکی 6 تا شهید، اون یکی 4 تا شهید. اینا همینجوری درست شده؟ عروس خانم میگه، برای خود من گفت، دیشب اینجا بود عروس خانم، میگه با آقا دومات گفتم امشب که شب عقدمونه بیا با هم یه قرار بذاریم،
من از خواسته های دلم کم میکنم، هر چی خواسته باشه نمیخوام که به تو فشار بیاد اذیت بشی. تو آقا دومادم یه قول به من بده، از من خواسته کم کردن و از تو لقمه حلال به خونه آوردن. مادر شهیدان خالقی پور 3 تا بچه شهید شد، 3 تا بچه. این برکت رو به هر کی میدن؟ این دستگلا رو به هر کی میدن؟ به رزق حلال میدن، به لقمه حلال میدن. برونسی چرا ول کردی سبزی فروشی و آب توش میکرد؟ تو سبزی ها آب میکرد. چرا ول کردی ماس فروشی و لبنیاتی و کمش میذاشت تو کشیدن؟ میرم بیابون کارگری میکنم لقمه حلال بیارم. خانم شهید پازوکی میگه بهش گفتم، پازوکی شهید تفحص، خمس و سهم امام میدی؟ گفت ببین عروضی که پاسدار شدم و حقوق گرفتم هر باش خمس سهم امامو کنار میذارم. میگم مهمونی میرفتیم احتمال میداد این اهل خمس و سهم امام نیست، خودش رد مظالم کنار میذاش. حواسمون باشه، رزق حلال، رزق حلال، رزق حلال. با رزق حلال اینا به یه جاهایی رسیدن. اون موقع وقتی لقمه حلال میشد، رزق حلال میشد، حواس جمع میشد، اثر داشت تو عبادت ها، اثر داشت تو حرکت ها. اون وقت بریم تو اون قطعه اون طرفتر شهید حسن باقریه، اونی که خبرنگار رفت جبهه، فرمانده عالی رتبه شهید شد، تئوریسین جنگ شد. مامانش میگه خیلی مریض بود، امید نداشتیم ازم بمونه تو کودکی و نوزادی. خدا بخواد برکت بده آدمه به یه جایی میرسه همه کاره سپاه اسلام میشه. وقت میدونی چی میگه؟ میگه رزمنده‌ای که نمازشو اول وقت نخونه. بچه ها مواظب نماز باشید. از صلات عمود الدین. اون صلات تنها عن الفحشاء و اون اقم الصلاته و اون نماز خوندنیه نه خوردنیه که میشه کلوا من طیبات و عمل الصالحات. و میگه رزمنده‌ای که نماز اول وقت نخونه خوبم نمیتونه بجنگه. شهید محمودوند میگه بررسی کردم زندگیمو دیدم شهید تفحص رو میگم محمودوند، بررسی کردم زندگیمو دیدم علت عقب افتادن شهادتم و جا موندنم حواسم به نماز اول وقت نبود. نماز اول وقت یعنی مثل داروی سر وقت خوردن. سر وقت بخوری اثر میذاره، میکروبا رو میکشه، چرکا رو خوش میکنه. حسن باقری اخد داره بر میگرده، آتیش میریزن، میگه نماز شد بزن کنار نماز بخونیم. بابا میزنن، میگه بزن اونا بزنن ما میخونیم. گلوله دست خداست، تیر دست خداست. لا تسقط من ورقة الا یعلمها. نماز اول وقت. اون وقت زمان شاه تو آمریکا پشت میز نشسته، جنرال آمریکایی ازش سوال میکنه تو نماز میخونی؟ تو میخوای خلبان بشی، خلبان یک فانتوم جنگنده بشی؟ تو شنیدم نماز میخونی. میگه اگه بگم نماز میخونم که قرار کارنامه‌مو بدن، نمیده، مهر نمیزنه. و من دست از پا درازتر از آمریکا برگردم ایران، چی بگم نمیخونم که دارم میخونم یواشکی. یه مرتبه زنگ خورد و این فرمانده آمریکایی رفت طبقه بالا پیش اون جنرال و کنرال بالاتری که خواستش. من یه ذره گذشت نگاه به ساعت کردم، وقت نماز. گفتم اگه وقت نمازه و خدا گفته نماز اول وقت، این آمریکایی هم بنده خداست، قلبش دست خداست. همینجا پشت میز آمریکایی وای میستم نماز میخونم. میگم وایسادم به نماز. همینجا که وایسادم به نماز، آخرای نماز بود، آمریکایی در اومد تو، نشست روی این صندلی گردون پشت میزش، یه نگاهی همینجور به من میکرد. منم گفتم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رفتم رو صندلیم نشستم. گو عباس بابایی
تو میدونی من برای نماز توبیخت میخواستم بکنم، تو میدونی من برای نماز داشتم سینجینت میکردم، تو میدونی اگه میگفتی من نماز میخونم من کارنامت رو مهر نمیکردم. ولی کن از اینجا خدا اومد. اول حالنا بابا این قلبا دست خداست، نه دست لاویای ثروت و قدرت. یه چیزی بگم، به حضرت عباس خدا هست بچه‌ها، به حضرت عباس خدا هست. ارگ گردنم بهت نزدیکتره. میگه آمریکایی گفت خلبانی که اینقدر به اعتقاداتش محکمه، این خلبان کارآمدی میشه. مهر زد، من خلبان شدم. بابایی میگه من خلبانی رو از نماز گرفتم. وقتی با خدا دوست بشی، وقتی با خدا رفیق بشی، وقتی دستت بره تو دست خدا، وقتی یه تکبیر خوشگل و قشنگ بگی، دنیا رو بدی پشت سرت، خدا سر رات دوستای خدایی میذاره، زندگیای خدایی میذاره، کارای خدایی میذاره. دیدی زمان جنگ؟ جای خدایی، کار خدایی، دوست خدایی، فرمانده خدایی، آخرش هم مرگ خدایی. اون وقت شبهای پرستاره حرف و ذکر کار خدا، 40 سال بعد شهادت ها. رفقا بگردید دوست خوب پیدا کنید. بچه ها حواسشون به نماز اول وقت بود، با خدا دوست می شدن، قاطی می شدن، رفیق می شدن، یکی می شدن، خدا بهشون دوستای خوب می داد. که گفت بهترین دوست میدونی کیه؟ بهترین دوست بگم کیه؟ دوستیه که نامه نوشت من الغریبه الی الحبیب. از غریب دشت بلا، از غریب دشت کربلا، حسین ابن علی به دوستم حبیب ابن مظاهر، دوست من پا میشی بیای کربلا. دوست خوبه یه شب رفیقشو به بیضه زهرا دعوت کنه. شهید بلورچی و رفیقاش 5 تا دوست بودن، کربلا پنجیه شهید شدن، تو قطعه کربلا پنجیه ها دفنن، آمدن دانشگاه درس خوندن، شلمچه‌ای با هم دیگه شهید شدن. گفت دوست خوبه باهاش شهید بشی، دوست خوبه وقتی کنارشی رود نشه ازش که گناه کنی، دوست خوبه دستتو بگیره نذاره بری تو میدون مین گناه. بچه ها دوست خدایی پیدا کنید، بگردید یه دوست خدایی پیدا کنید. امشب شهیدا اومدن دست تو رو بذارن تو دست امام زمان، دست تو رو بذارن تو دستای خدایی. اومدن یه دوستایی برای گفت تازه بهت بگم داداشم اگه داری خوبه که دوست باشه. شهید جزینی و داداشش دوتایی با هم، یکی تو بلبک یکی مریوان، تو 1 ساعت با هم دیگه شهید شدن. رفقا با شهیدا دوست شید، با کتاباشون دوست شید. داشت اینجا گل میذاشت سر قبر شهیدا، یه گلم داد به یه نفر که خیلی حالش خوب نبود، گله رو گرفت پرت کرد. هفته دیگه دیدن نشسته سر قبر این شهید داره این طرف زار میزنه. گفتن تو که هفته قبلیه گله رو، گفت آقا از هفته قبل به این ور این شهید اومد تو عالم رویا. گفت ممنون، تو هم گل گذاشتی سر قبر ما. گفتم پرت کردم. گفت نه تو گل گذاشتی سر قبر ما. بی اختیار گلو داد، به ناراحتی گلو پرت کرد، مدیریتش کردن. امشب به عشق اومدی، شالوکلا کردی، چادر چاخچول کردی، برا زیارت اومدی، به کارت دعوت اومدی، میشه ولت کنن؟ میشه امشب دستتو تو دست امام زمان نذارن؟ میشه غروب جمعه که گفت غروب جمعه که میشه دل عالم میگیره. میدونی چرا؟ میگه یک جمعه ظهر گذشت و ارباب نیامد. وقت میدونی یه هفته ظلم ادامه داره، یه هفته امام زمان دوباره جیگرش خونه. با شهدا دوست شید، کتاب شهدا رو بخونید. اون وقت حضرت آقا میگه من شبها با کتاب شهدا میخوابم. رفقا با شهیدا دوست شید، با شهیدا رفیق شید، دستشون خیلی بازه.
معنویتشون، صداشون تازه بعد از رفتن بلند میشه. نطق شهدا بعد از شهید شدن باز میشه. پیامی دارم هر کشوری قیامش روی مکتب بود پیروز شد. ما گوشمون سنگین این پیام ها رو درست نمیشنویم. اگر به ما بشنوانند این پیام ها رو، ما دیگه این گرایش به کفر و الحاد و اینها از بین ما رخت برخواهد بست. سنگینه. جنگیدن در راه خدا خستگی نمیاد. اگر داریم خسته میشیم با مردم حرف میزنن، بالذین لم یلحقوا بهم، با ماها دارن میگن. مخلصترین صوت عام در گوش شما وجود داره، مثل این صدا آمریکا که تا حالا سعی کرده که بشکونه کمان اقتصاد ما و نگذاریم این منافقین خارجی و داخلی در میانه رخ نکنند. کو سازش حرام. خدا کمکش رو به کسایی میده که مطیع امر ولی امر خدا باشه و این مبارزه ما هیچ و پایان پذیر نیست و ادامه دارد. عزیزان من، بدانید امروز هم پیام شهیدان اگر به گوش ما برسه، از ما خوف را و حزن را برطرف خواهد کرد. مهم اینه که ما بشنویم این صدا، بشنویم. رفقا، اگه دوست خوب پیدا نکنیم، داشتم تو این قطعات قدم میزدم. باید متذکر هم بشیم. رفتم سر قطعه‌ای که منافقین دفنن. خار، خاشاک، تاریک. اون منافقینی که 17,000 شهید از ما تو این خیابونا گرفتن و اون طرفتر بری سر قبر اون پاسدارا، اون 3-4 تا پاسداری که بردند و با آب جوش رو بدن اینا ریختن و اینا رو گوشتاشون رو با آب جوش آب کردند. وقت مامان یکیشون میگه تا آخر عمر دیگه از اتو استفاده نکردم چون بدن بچه منو با اتو داغ کرده بوده. بچه ها دوست خوب پیدا کنی، جاها خوب میبرتت. خونه فقرا میبرتت، خونه مستمندا میبرتت. اون وقت ای شهید امرایی ایجا دفنه باباش میگفت وقتی شهید شد یا عالمه مستمند اومدن در خونه میگفتن این کمک ما میکرد. هم نشین فقرا هم نشین شهدا میشه. بچه ها که گفت چرا والو رو میاری پایین شهید پیچک؟ گفت خیلی از مردم نفت ندارن. رفقا، ما 10-60 نفت در خونه مردم میرسوندیم. ما 10-60 خرمن مردم درو میکردیم. ما 10-60 تو مسجد میخوابیدیم. مسجد و ما ادراک مسجد. امام گفت مسجد سنگر است. بچه ها برگردید مسجد، غم مردم بخورید، قصه مردم بخورید. اورتر که بریم شهید چمران دفره. مصطفی چرا نمیای تو اتاق؟ وسط حیاط تو برفا وایسادی. میگه بیرون یه نفر رو دیدم سر و وضع لباس خوبی نداشت. گفتم بذار یه ذره تو برفا وایسم، حالا که نمیتونم کمکش کنم اقلا درکش بکنم چی میکشه. رفقا، غم مردم بخورید. شهید ذوالفقاری او طلبه تو نجف از شهریه حداقلیش کنار میذاش، میرفت خونه طلبه‌ای که نیازمندتر از خودش هستن، قصه شون رو حل میکرد تا بزنه داعش شروع شد. شهید مدافع حرم شد، شهید شد. همینجوری شهید میشه. خدا رحمت کنه حضرت امام. آسته احمد آقا میگه اولین باری که تو عالم رویا آقا جون رو دیدم گفتم چه خبر؟ گفت اینجا هر کی غم مردم بخوره و قصه مردم حل کنه خیلی به دادش میرسه. غم مردم بخورید، قصه مردم بخورید. و من به شما بگم هر موقع منقطع شدیم از خواسته های دلمون، هر موقع جدا شدیم از حرف و حدیث های الکی، هر موقع بند این نافه قیچی شد، خون خوردن تموم شد، شیر خوردن شروع شد. بچه شیر نمیخوره تا بند نافش قیچی نشه. ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل الله امواتا بل احیاء عند رب. امشب دارن از رزق و روزی عالم بالا به ما میدن. در شام جمعه ما رو آوردن اینجا نشوندن انقطاع یادمون بدن. که گفت انقطاع یعنی چی؟ گفت یعنی همین شال و کلاهی که تو کردی
از مامان بابا خانواده خداحافظی کردی، گفتی پاشیم بریم بهشت زهرا ببینیم چه خبره. انقطاع یعنی ننه علی 17 سال اینجا یه آلونک درست کرده بود بالا سر بچهش بود. انقطاع یعنی مادر شهیدان خالقی پور به من میگفت حاج حسین تیمم کردم رسولمو خودم بردم گذاشتم تو قبر. تو مامان شدی؟ تو بچه رو تا حالا دفن کردی؟ انقطاع یعنی حاجی بخشی وسط جنگ بهش گفتن بچت شهید شد، گفت خدا رو شکر جلوی خانواده شهیدا شرمنده نشدیم، همه شما جوونا بچه منن. انقطاع یعنی حاجی بخشی گفت بیل و کلنگو بیارید، دومین بچه‌مو تو بیزرا خودم میخوام قبرشو بکنم تقدیم ارباب کنم. انقطاع یعنی حاجی بخشی وایستاده خودش داره خاک میریزه، سرای شهادتیه شلمچهیه دومادش وسط ماشین داره جزغاله میشه. انقطاع یعنی پازوکی از دیوار بیزرا با رفیقش میمد تو، میگم میمد در خونه منو برمی داشت، به هر زاجراتی میمدیم داخل ایجا و قدم میزنیم بین این قطعات خوب بهشتی و میگفت فلانی دعا کن شهید بشم. انقطاع یعنی یه جوری امشب اینجا بیایی و یه جوری با این شهیدا حرف بزنی که اگه اونا اومدند و یه دونه از اینجا خوشگلا رو سندشو به نامش زدن امشب یه سندی به نامت بزنن. انقطاع یعنی این. انقطاع یعنی مامانایی که اینجا بچه هاشونو ازش دل کندن. میدونی چند نفر اینجا خوابیده؟ بگم 30,000 شهید اینجا خوابیده. امشب 30,000 شهید داره دورت میگرده. کسی شده اینجوری بگه دورت بگردم؟ اصلا قبل از اینکه تو به دنیا بیای اینا دورت میگشتن. اینا خودشونو برای تو کشتن که تو الان خوشگل و قشنگ زندگی کنی. اینجا 4,000 مفقود خوابیده، 4,000 شهید گمنام خوابیده. ماماناشون دارن چشم میمالن بچم کجاست. اینجا شهیدای گمنامی خوابیدن که مامانه هنو داره سر سفره غذا براش پشخاب میذاره، هنو میگه شبالا در رو باز کنین میاد یهو پشت در نمونه. اینجا شهیدای گم شدن به ظاهر امر دنیایی تا تو امشب پیدا بشی. گو عمه بیا گم شده. امشب شهیدای گمنام میگن امام زمان بیا گم شده‌ای تو تهرون پیدا شده. یکی یکی خودمون مثل مرغی که دونه جمع میکنه اینا رو جمع کردیم آوردیم امشب اینجا در شام جمعه نشوندیم. اگه به من بگی شبهای پرستاره یعنی چی؟ میگم شبهای پرستاره یعنی شبهای بهانه. شبهای پرستاره یعنی شبهای در جمع عاقبت به خیرا. شبهای پرستاره یک پاتوقی با عاقبت به خیرا. شبهای پرستاره میدونی یعنی چی؟ یعنی اون کاروان ستاره‌ای که آرام آرام داره به شام نزدیک میشه و وقتی یه خورشید ما هم داره نگاش میکنه. ارباب و قمر بنی هاشم هم داره این کاروان رو نگاه میکنه. شبهای پرستاره یعنی همه این ستاره هایی که بچه ها امشب ستاره شانس کی بدرخشید و مهمان این مجلس شد، ماه این مجلس شد. شبهای پرستاره یعنی شبهایی که گفت بندران شب در بهشت زهرا و از غصه نجاتم دادن، بندران شب آب حیاتم دادن. شبهای پرستاره بگم یعنی چی؟ یعنی امشب تو رو آوردن در بالا شهر. کی میگه اینجا پایین شهر آقا؟ اینجا بالا شهره، اینجا قله تهرونه، اینجا بالای شهره. بچه ها این قبرهایی که میبینی هیچ کدومش قبر نیست. هر قبر شهیدی که میبینی به ظاهر دنیاییشه، آخرتیشو بگم باطنیشو بگم یه قلبه. خون تازه از اینجا به شهر دل ما پمپاژ میشه. اینجا یه قلب تپنده است برای شهر دل ما و ما امشب وسط بطن این قلبه نشستیم. شبهای پرستاره یعنی یا ایتها نفس المطمئنه اومدن وسط این شیمیایی که تو تهرون خورده، دختره داره خفه میشه، پسره داره خفه میشه، بهش نفس بدن. و امشب شهیدان میگن نفس من، نفسای ما، نفسایی که برای امام زمان قراره نفس بزنی. شبهای پرستاره یعنی یه خلوتی با شهیدا. بچه ها امشب مأموریت بگیرید، بچه ها حیف بمیرید. حیف ارباب اربابشه، من و تو سالم بریم تو قبر.
الاعمال بالنیات. امشب نیت‌های خوشگل کنید، بگید اینا لتراب مقدم الفدا شدن. ارباب شهیدا برای ما امشب بنویسید مستشارین بین یدی بشیم، به جون تو خواستن توانستنه. امشب نیت کنید. امشب شب آرزوهاست. امشب شب آرزوهاست. آرزوهای خوشگل کنید، آرزوی فرج کنید، آرزوی نصرت دین خدا کنید. امشب مأموریت بگیرید. تو مأموریت بگیر، شهادت دنبالت میدوه. تو مأموریت بگیر، تو منقطع بشو، شهادت دنبالت میدوه. کارگر شهرداری بود، جلو در مرقد امام جارو میکرد، پایین ترین نقطه شهر میشه، همش میگفت آرزو دارم بچم مدافع حرم بشه. داعشی اومدن اینجا تیر بندازن جلوی مرقد، خورد به این. اگر آه تو از جنس نیاز است، در باغ شهادت وسط بازار بیع و شرا برای اسدالله لاجوردی باز است. اگر آه تو از جنس نیاز است، بچه ها امشب مأموریت بگیرید، دنبال مأموریت برید، معرفت به مأموریت پیدا کنید. بچه ها مأموریت، تو مأموریت خود به قوه بگیر محکم، میاد کنار تالار فرمانیه صیاد شیرازی میبره، وسط خیابونای تهران احمدی روشن میبره. امشب مأموریت بگیرید از شهیدا. به جان شما مأموریت نگیرید، تو مسیر قیام لله نیفتید. امشب با شهیدا امشب شب آخره، شب مزه، شب اجره، شام جمعه است. داریم میگیم شهیدا اسم ما رو بدید به امام زمان. امشب اسم ما رو بنویسن. امشب فرمانده، گفتم شلم چه بر بچه ها، فرمانده گردان لشکر بدر عراقیه به من میگفت، هور بودیم شتلی بودیم زمان جنگ، گفت تو عالم رویا دیدم امام عصر رو. آقا گفت لیست گردان بده، خدمت ایشون تقدیم کردم. آقا با خودکار سبز قرمز زیر بعضی از اسما خط کشید، زیر هر اسم خط کشید، تو عملیات شهید شد. امشب آخر شبیه و آخرین روز، آخرین شب مجلس شبهای پرستاره. اگه شهدا بخوان لیست این جمعیت امشب ببرن خدمت امام زمان که آقا با خودکار سبزش خط بکشه اللهم ادبنا بآداب المهدی و اخلقنا باخلاق. اینو میخوام برای خودم تربیت کنم، اینو باهاش کار دارم. امشب به حکمت حضورتون فکر کنید، نه به علتش. امشب حکمتی باشید، به حکمت حضورتون تو این جلسه فکر کنید. به جان شما اگر جا بمونیم، اگه با خونه سر نری، اگه خوشگل نری، اگه منقطع نشی، اگه آقا منقطع بشید تا متصل بشید. دوتایی با هم تو این هواپیمای 2 نفره کوچیک داشتیم رو سیل خوزستان پرواز میکردیم و جاهای مختلف رو شناسایی میکردیم. دیدم بیسیمو روشن کرد، گفت حاج حسین زینب و ازدواجش حل شد، برای حسینم زن گرفتم، برای خانمم یه کوچولو خونه‌ای گرفتم، دیگه دلم میخواد برم. رفقاشو سوریه‌ای کرد، رفقاشو فاتحین کرد، رفقاشو مسیر بهشت رو براشون باز کرد، مدافع حرم شدن، نیروهاش شهید شدن. خودش هواپیماش تو حین آموزش زمین خورد، خونی رفت. این پشته چند رو پیش دفنش کردن، دیروز 40 بود، شهید مجید فتحی نژاد. رفیق، عزیز برادر، خواهر من، منقطع شید، شهید بشید، همه میان متبرکه به تو میشن. گوه این شهید گمنامو دفن کردید، تو رو خدا تابوتشو بده، میخوام ببرم خونه. تابوت برای چی میخوای؟ مامانم گفته بیار یه تابوت شهید گمنام خونه. فکر نکنید مامان من یه خانم عادی عامی خونه داره، فوق تخصص قرنیه چشمه. گفته مامان من که سرطان گرفتم و دکتر جوابم کرده. میدونید چرا؟ من ارمنیم، مامانم ارمنیه. ما ارمنیا رسم اینه که جنازه رو میذاریم تو تابوت، میذاریم تو قبر. گفته مامان منو بذار تو تابوت شهید گمنام، بذار تو قبر. امرو ارمنیه داره خودشو به تابوت شهید گمنام ما متبرک میکنه. بچه ها شهید نشید، بچه ها با خون دل نرید، بچه ها با خون سر نرید، بچه ها وایسید پا انقلاب، خونی برید. هر جوری میریم خونی بریم.
اکبر سباقیان تو مسیر 40 خونی بریم، عبدالله ضابط تو مسیر روایتگری خونی بریم، مجید فتحی نژاد خونی بریم. بچه‌ها خونی برید از دنیا، یا با خونه دل خوردن از دنیا برید. اون عالم و عارف رو گفتن چرا کبد نداره؟ گفت همه جیگرش تو عشق امام زمان سوخت. گفت تازه بعد بیا دود از کفن برآید. و اگه شهید نشید یه ذره ترسیم کنیم با هم دیگه. زنگ میزنن به بهشت زهرا، میگن یه آمبولانس بگید بیاد فلانی مرده. دستم بهش نزنید، دست بزنید باید غسل مسل میت کنید. این شهید نی که بوسش کنید، این شهید نی که بهش مرده. لباساش هم زود بدید بیرون، بدمون همون لباس خوشگله باش تیپ میزدی و آمبولانس میارتت اینجا. رفتم دیدم، بگم براتون مسئول بهشت زهرا گفت روزی 150 تا مرده میارن. از اول انقلاب تا الان 40 سال روزی 2 تا شهید آوردن. خیلی ناز خدا زیاده و امشب شهدا از نازشون کم کردن، تو رو تو بهشت خوب خدا دعوت کردن تا یواشکی بهت یه حواله بدم. بعد میگن لباساشو بکنید. بچه‌ها میخوابونن رو سنگ غسالخونه، اون سنگ غسالخونه ای که نمیدونم که اگه کنتور روش باشه هی هر جنازه میذارن معکوس به چند رقمی نوبت من و توه، 2 رقمیه، 3 رقمیه، نکنه 1 رقمیه. روزی 150 تا مرده میارن. بعد میگن بیارید صدر رو بیارید، کافور رو بیارید، آب رو بیارید. کفن داره؟ بچه ها حیف ارباب بی کفن بره تو رو کفنت کنه. میگن شهید رو با لباس خونیش دفن کنید، مرده رو لباسشو بکنید. کفن خرید. گفت آقا یکتا دلم میخواد کفن نجف بگیرم روش جوشن کبیرم نوشته باشه، ولی اینقدر بچه ها. بعد میگن تربت داره؟ بعد پنبه میارم میذارن در دهنت. بعد پنبه میارم میذارن رو چشات که باهاش قیافه میگرفتی. بعد میگن بندا کفن رو محکم ببندید. و خدا رحمت کنه اون شهید و بچه کرمان بود، رفتیم سر قبرش، گفت بندای کفن منو باز بذارید، تو وصیتش بود دستای منو از تابوت بیرون بذارید همه ببینن دست من خالیه. بعد آروم آروم میارن سمت قبر، میگن 2-3 بار بذارید زمین بلندش کنید، بذارید. میخواد بره خونه آخرت. امشب با پا خودمون اومدیم، خدا با پا خودمون اومدیم. میخوایم موتو قبلا تموتو بشیم که آبینی گفت هنر آن است که بمیری قبل از آن که بمیرانندت. بعد میگن یواش با سر بدید بره پایین. بعد شروع میکنن تلقینشو خوندن. افهم یا فلان ابن فلان، تو حالا نفهمیدی حالا بفهم. بعد میگن روشم واز بذارید تا محرماش ببیننش. بعدم یادشون میره رو تو رو بندازن و سنگ لحد رو میذارن و میگن خاک بریزید روش بریم خونه، کار داریم، مراسم داریم. از اون لا درز ای سنگ لحده ای خاکا میریزه تو چشه. یه چیز یادت بدم، از اونجا یه گوشه‌ای به مجلس شب‌های پرستاره کن، بگو شهیدا دارم خاک به سر میشن. دارن خاک رو من میریزن. چقدر اینجا تنگه. حالا میفهمم آقا امام زین العابدین چی میگفت تو دعای ابو حمزه، ابکی ابکی. گوش کن. ابکی لظلمت قبری. دیشب خیلی ها زنده بودن الان تو سردخونن. وای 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 وای. انقدر تاریک قبر، انقدر خطر داره. اولی خطرش ابکی لذیق لحدی، انقدر قبر تنگه. یا امیر المومنین مددی، یا مرتضی علی مددی. ابکی لذیق لحدی
فرمود وقتی گناهگار رو میذارن تو قبر چنان قبر فشارش میده که شیری یا غذای اولی که وارد دنیا شدی خوردی اون از استخونات میزنه بیرون، فریاد میزنه مرده میت، هیچکی نمیشنوه صداشو. افهم اسمه یا عبدالله، آخر سر تلقینم میگی افهمت، بعد میگه چند لحظه ساکت باش، اگه بشنوی میگه آره شنیدم ولی دیگه اینجا کاری از من بر نمیاد. تنها برای عاشق اون تربتیست که براش گذاشتید، اون دستمال مشکی که برا حسین گریه کرده. کاشی مرا حسین باید بیاد بچه ها، امام حسین باید بیاد. امام حسین باید. تازه یه چیز دیگه هم یادت بدم، اگه بهت گفتن من امامک، بچه ها اگه امام زمان نیاد نگه چیه سوال میکنی تو از این من امامک؟ من امامشم. این دختره این پسره یه دلش قنج میزد یه کارایی بکنه، ولی دید من ناراحت میشم ترک کرد. داری ازش سوال میکنی من امامک؟ بچه ها یه کاری کنید امام زمان دلشو به دست بیارید. گفت حالا هر کی رو میخوای بگیری بگیر، حالا امام زمان رو نگیر. به هر کی حال میخوای بدی بده، به شیطون حال نده. بچه ها مواظب باشید از کارهای ما امام زمان ناراحت نشه. ما میگیم الشمر جالسون علی صدر الحسین، به جون تو حواست پرت بشه، حواسمون پرت بشه، یه کارهایی میکنیم سینه امام زمان سنگینی میکنه. و امشب اومدیم میگیم ارباب ما شب اول قبرمونم امیدمون تویی، بیایی بگه این دختره مال منه، این پسره مال منه، این یه شبهای پرستاره اومده بود از این شهیدا بخواد که دستشو بذارن تو دست من. رفقا برای امام زمان سربازی کنید، برای امام زمان نوکری کنید، برای امام زمان کمک کنید. بچه ها کمک کنید به ظهور ارباب. یه گناه ترک شه ظهور نزدیک میشه. آقا دنبال یار میگرده، آقا صبح تا شب به دلای ما نگاه میکنه. اگه این دلا مملو بود از محبت ارباب به جون شما میاد. آقا میخواد بیاد، هر روز به دل ما نگاه میکنه و امروز قرار بود بیاد. ظهر جمعه یه نگاه کرد. بچه ها بگیر امام زمان داره شروع میشه، یارگیری ارباب داره شروع میشه. باور کنید این صدا و ندای قافله حسین که داره میاد، این صدا و ندای اربعین که داره میاد و این کاروان اربعین که داره حرکت میکنه، حواستون رو جمع کنید. هممونو دارن صدا میکنن برای یک مأموریت. رفقا اربعین و ما ادراک اربعین، اربعین یارگیری حسین برای پسرش مهدیه. اربعین تا حالا تو روزه برای امام حسین گرفتی؟ یه دهه روزه برای امام حسین گرفتی؟ حالا آقا خودش روزه گرفته میگه نمیاد روزه من با زن و بچه اومدم تو دشت بلا، شما با زن و بچه‌تون بیاید کربلا. بابا اربعین و ما ادراک اربعین. باور کنید این که آقا فرمود اربعین رو با نگاه تمدنی ببینیم. آقا در گام دوم گفت جوونا، دیدید یه روزی امام حسین گفت جوونای بنی هاشم بیایی؟ نشه علی اکبر یه روز امام 31 شهریور 59 گفت جوونا پاشید، دزدی اومده سنگ. الان آقا میگه جوونا پاشید، میخوایم پرچم ظهور رو به بالاترین قلل عین طالب و به دم المقتول به کربلا.
بچه ها امام حسین داره برای پسرش مهدی یار میگیره. 40 معرفی حسین به عالمه، چون مهدی بیاد خودشو به امام حسین معرفی میکنه. بچه ها 40 کمک به ظهوره، 40 تربیتیه، 40 سازماندهیه، 40 لشکر. بچه ها شلوغش کنید، با زن و بچه بیایید. امسال که بار عام دادن دیگه ویزا هم نمیخواد، مرزم بازه. پاشید بریم، خیابونا رو شلوغ کردیم، شاه فرار کرد و جا الحق شد و زهق الباطل شد. بچه ها 40 و ما ادراک 40 داره صداتون میکنه. امشب هم میخوان قرعه کشی. یه خیر الان به من گفت حاج حسین من یه پولی میدم تعداد قرعه کشی رو بیشتر کنید. امشب از طرف ما کی میره؟ نماینده این جمع کیه؟ این جمع اصلا انشالله همشون نماینده همه تهرونیان. پاشید بیاید بریم کربلا. امام حسین بزم عذاب پا کرده، امام حسین مجلس گرفته. بچه ها 40 و ما ادراک 40 من الولایت نجف الی الشهادت کربلاست. 40 پاشید بیاید بریم. 40 اهدنا الصراط المستقیم نجف تا کربلاست. 40 همه با هم بیاید بریم. 40 میدونی برای چی؟ برای اینکه وقتی گذاشتنمون انشالله به شهادت تو قبر بگن این بوی عطر کربلا میده.